مولانا میگوید به روز مرگ چو تابوت من روان باشد، گمان مبر که مرا درد این جهان باشد. برای من مگیر یا مگو دریغ دریغ، به دام دیو درفته دریغ آن باشد. جنازه ام چو بدیدی مگو فراق فراق، مرا وصال و ملاقات آن زمان باشد. مرا به گور سپرده مگو ودا ودا، که گور پرده جمعیت جنان باشد. فرو شدن چو بدیدی برآمدن بنگر، غروب شمس و قمر را چرا زیان باشد. کدام دانه فرو رفت در زمین که نروست، چرا به دانه انسانت این گمان باشد. تو را چنان بنماید که من به خاک شدم، تو را چنان بنماید که من به خاک شدم، به زیر پای من این هفت آسمان باشد.